21 می سال 2018 ساعت 1 بامداد تنها 1 ساعت بود که از نیمه شب مموریال دی میگذشت که واحد پلیس سانتا کلارا واقع در محله تاوزند واکس گزارشی عجیب و باور نکردنی دریافت کرد. گزارشی که بیشتر شبیه یه تماس سرکاری بود. پلیسا سریعا وارد عمل شدن و خودشونو به محل حادثه رسوندن و در اونجا با چنان صحنه‌ای مواجه شدن که تا اون زمان نه دیده بودن و نه میتونستن تصور کنن. اونا در همون بعد ورود چشمشون به یه سگ هاسکی افتاد که تیکه تیکه شده بود و تو حوضچه‌ای از خون بود. در کمال ناباوری وقتی رد خون رو دنبال کردن به یه دختری رسیدن که دو زانو بالا سر یه بدن بیجون نشسته بود و همینطور هیستریک جمله های نامفهومی رو فریاد میزد. اون همینطور پشت سر هم به سرعت چاقوی آشپزخونه بزرگی که دستش بود و بالا می برد و توی بدن قربانی فرود می آورد، طوری که صدای شکافته شدن بدن قربانی از لابلای فریادای دختر به گوش می رسید. دختر با شنیدن صدای پلیس سرشو بالا آورد و چاقو رو به سمت خودش چرخوند و اونو تو گردن خودش فرود آورد. خونی بود که از گردن دختر به اطراف می پاشید. پلیس اولین تیزر رو به سمت شلیک کرد. فایده ای نداشت. تیزر دوم شلیک شد. باز هم متوقف نشد. پلیسا با باتون به اون حمله ور شدن و بعد از چندین ضربه بالاخره با شکستن دست چپ و ساعد دختر تونستن اونو متوقف کنن و آتیش این جهنم بالاخره فروکش کرد. تا اینجا همه چیز برای پلیسا عجیب بود. اونا میخواستن هر چه زودتر سر از کار این دختر در بیارن و بدونن که اصلا چه اتفاقی افتاده که کار به اینجا رسیده و چه عواملی باعث شدن که همچین هیولایی به وجود بیاد. هیولایی 27 ساله به اسم دکتر برین اسپجر. برین متولد سال 1991 و اصالتا اهل ایلینوی بود. اون توی خانواده خیلی خوب بزرگ شد و پدر و مادرش همیشه هواشو داشتن. دوران کودکی اون دائما با چالش‌های پزشکی همراه بود، از جمله کمشنواییش و تشخیص اون تو سن 3 سالگی که متاسفانه بعداً به ناشنوایی کامل ختم شد. یه ویدیو هست از اون تو دانشکده پزشکی واشنگتن که به اشتراک گذاشته. توی اون برین از تجربه خودش از اون دوران میگه. اون میگه که این سخت بود که تلاش کنی تا عادی و نرمال به نظر بیای. به این خاطر که من نمیخواستم توی جمع تنها شخصی باشم که گوشاش نمیشنوه. این برای من خیلی سخت بود تا از خودم محافظت کنم و با از دست دادن شنواییم کنار بیام. من تمام عمرم رو تلاش کردم تا توی ورزش و توی موسیقی عالی باشم و همچنین نمره‌های خوبی هم تو درسام داشته باشم. من واقعا میخواستم مثل بقیه افراد باشم. البته همین نقص و ناتوانی اون بود که مسیر شغلی و آینده اونو در ادامه زندگی رقم زد. این عوامل باعث شد تا برین زندگیشو وقف آدمایی کنه که مثل خودش مشکل ناشنوایی داشتن. اون علیرغم محدودیت‌هاش موفق شد مدرک دکترای خودشو در رشته آدیولوژی با بهترین نمرات در سال 2017 کسب کنه و اتفاقاً تبدیل به یه دکتر سرشناس هم شد. داخل پرانتز لازمه تا بگم تخصص اون تشخیص شنوایی در بزرگسالان و پاسخگویی شنوایی ساقی مغز و استفاده از سمعک و کاشت حلزون گوش هست. حالا میایم کمی جلوتر میرسیم به سال 2017. برین تو این سال بعد از گرفتن مدرک دکترای خودش به محله مرفه نشین تاوزند واکس نقل مکان کرد و کار خودش رو در مرکز شنوایی کودکان در دانشگاه UCLA دنبال کرد. اون عاشق حیوانات مخصوصا سگ بود و تو خونش یه پارک حیوانات هم برای سگایی که نگهداری میکرد درست کرده بود. حالا که با بک‌گراند زندگی برین آشنا شدیم، بد نیست به اون سمت بریم و کمی در مورد پسری صحبت کنیم که زیر دستای برین کارد آجین شد تا کم کم برسیم به روز حادثه و ببینیم که اون پسر کی بود و چجوری تو زندگی برین سبز شد و چه اتفاقی بینشون افتاد که اون دست به همچین رفتار وحشتناکی زد. نام این پسر بود چد اومیلیان. یه پسر 26 ساله با شخصیتی نجیب، با ملاحظه و اجتماعی. اون تحصیلات خودشو تو دبیرستان هارت در سانتا کلارا تموم کرد و تو دبیرستان از بازیکنای خوب راگبی بود. از این پسرها که همه دوست دارن باهاش دوست باشن. اون بعدن از دانشکده ایالتی چیکو فارغ التحصیل شد و به عنوان CPA توی یه شرکت حسابداری مشغول به کار شد. یه کار نسبتاً خوب با جایگاه اجتماعی خوب.
این پسر عاشق خانواده‌اش و سگش آتنا بود. چاد هم توی آپارتمان 3 خوابه تو مگان پلیس در نزدیکی خونه برین با 2 نفر دیگه هم خونه بود. بین ماه‌های اپریل و می 2018 بود که چاد و برین هر دو سگاشونو برده بودن بگردونن که توی پارک تو همون محله با هم آشنا شدن. اونا خیلی زود با هم مچ شدن و همونطور که دوستاشون میگن رابطه فوق‌العاده‌ای بینشون بود. خود برین هم بعدا در مورد چاد گفت که اون پسر فوق‌العاده بامزه‌ای بود و رفتار خیلی خوبی هم با هم داشت. جالبه بدونین اونا در مجموع 3 هفته با هم بودن. از روز آشنایی تا روزی که چاد تیکه پاره شد و لحظه آخر هیچ مشکلی با هم نداشتن که هیچ، بلکه هر لحظه رابطه‌شون داشت عمیق و صمیمی‌تر میشد. تو نخستین ساعات بامدادی 29 می تماسای مکرری از مجتمع مسکونی کازا دیواکس مبنی بر درگیری و شنیده شدن صدای فریاد از آپارتمان چاد و دوستاش به پلیس گرفته شد. همزمان چندین تماس دیگه از سمت همسایه ها که همگی گزارش واحدی رو میدادن با پلیس گرفته شد. پلیس ساعت 1:15 به محل حادثه رسید و فوراً وارد عمل شد. اونا چیزی رو که میدیدن خیلی وحشتناکتر از چیزی بود که تصور میکردن. یه جنازه هاسکی که تو خون خودش غلطیده بود. یه دختر زیبا که با چاقویی که دستش بود پشت سر هم توی یه بدن نیمه جون فرو میکرد. به محض اینکه پلیسا وارد شدن، برین شروع کرد به ضربه زدن تو گردن خودش. افسرای پلیس با شلیک شوکر نتونستن اونو متوقف کنن و در نهایت اونا با 9 ضربه باتون به مچ و ساعد دست برین تونستن اونو مهار کنن. اما کی؟ بعد از اینکه برین 108 ضربه به گردن، سینه، صورت و زانوی چاد وارد کرده بود. پزشکی قانونی به دلیل همپوشانی ضربه ها به سختی تونست تعداد ضربات رو مشخص کنه. 5 دقیقه بعد از اون آمبولانس به محل رسید و برین رو که تمام گردنش مجروح شده بود و تو حال خودش نبود به بیمارستان منتقل کرد. بعد از خوابیدن گرد و خاک این طوفان، چهره اهالی محل کاملا حیرون و وحشت زده به نظر می رسید. What, 4 buildings over, and then it kind of like stopped a little bit, and then I heard it go on, and then I heard woman screaming, and then this, and then I started hearing blood curdling screams. قبل از رفتن به اتاق عمل، پلیسا چند تا سوال از برین پرسیدن که به نظر می رسید اون کاملا از اتفاقاتی که افتاده بیخبره. برین نه تنها درک درستی از زمان و مکان نداشت، بلکه حتی از جراحات خودش هم بیخبر بود و نمیدونست که تو بیمارستان چی کار میکنه. حتی اون سراغ چادو هم گرفت. به هر حال اون به اتاق عمل رفت. بعد از گذشت 3 روز بازجوها از پزشکای بیمارستان مجوز بازجویی از برین رو گرفتن. وضعیت برین نرمال شده بود و تونست اتفاقایی که روز حادثه رخ داده رو به خاطر بیاره. اون گفت که روز حادثه چاد تصمیم گرفت تا ماریجوانا بکشه. برین هم از اون خواست تا امتحان کنه، یعنی به خواسته خودش. طبق ادعای برین بعد از چند پاف چاد به اون گفت که میخوام چیزی بهت بدم تا لذت واقعی این ماده رو درک کنی. اون به مقامات گفت که دفعه دوم ماریجوانا رو خوردم و بلافاصله بعد از خوردن همه چیز به هم ریخت. اون گفت که احساس کردم که دیگه نمیتونم نفس بکشم و دارم میمیرم. از درون احساس خشم ویران کننده ای تمام وجودم رو داغ کرد. ولی چاد هنوز عادی به نظر می رسید. احساس کردم که برای لحظه ای مردم و همون موقع بود که یه صدایی تو سرم گفت که اگه میخوای زنده بمونی باید چادو زخمی کنی. برای همین دیگه نفهمیدم چی شد و چاقو از کجا اومد. من ضربه اولی که به چاد زدم صدایی تو سرم بهم میگفت که کاری که میکنی درسته و به کارت ادامه بده و منم با انجام این کار داشتم احساس سبکی میکردم. جالبه بدونید که این صدا بعد از سر رسیدن پلیس اونو ترغیب به خودزنی کرد. برین بعد از 4 روز از بیمارستان مرخص شد و بلافاصله به اتهام قتل و آسیب زدن به حیوانات دستگیر شد. توی دادگاه بدوی برای اون وثیقه $510,000 تعیین شد و تو 7 ژولای یعنی 3 روز بعد اون با گذاشتن وثیقه آزاد شد. شاید براتون سوال پیش اومده باشه که روز حادثه هم اتاقیای چاد که به پلیس زنگ زدن و خونه بودن تو اون لحظه داشتن چی کار میکردن؟ هیچی. اونا بعد از شنیدن اولین فریاد چاد در اتاقو به روی خودشون بستن و با پلیس تماس گرفتن. البته طبق ادعای اونا چاد بعد از اینکه زخمی شد با فریاد از اونا خواست که برن تو اتاق و به پلیس زنگ بزنن و اونا مثل بچه‌های خوب گوش کردن.
خب حالا میخوایم جنبه دیگه ای از این پرونده رو بررسی کنیم. چیزی که این پرونده رو از سایر پرونده ها متفاوت کرده و سبب حرف و حدیث های زیادی شده. توی آزمایشگاه خون برین رو آنالیز کردن و درصد THC خون اون مشخص شد. کارآگاه‌ها توی صحنه جرم بجز مقدار وید سوخته که توی بانک جا مونده بود و مقدار وید مصرف نشده چیز دیگه‌ای پیدا نکردن. نتایج آزمایش خیلی عجیب بود. درصد THC موجود در خون برین 4% بود. در صورتی که THC مواد مجاز، یعنی اون چیزی که توی داروخانه‌های آمریکا به فروش میرسه، بین 20 تا 24%. این اولین سوال و مسئله‌ایه که سبب اختلاف بین وکیل و دادستان و پزشک و قاضی شده. یعنی برین اگه 5 برابر اینا مصرف میکرد نباید اینطور اختیار خودش از دست میداد. اما بحث اصلی جای دیگه اتفاق میفته. جایی که قاضی حکمی رو برای برین صادر میکنه که حتی برای منم هنوز غیر قابل درکه. قبل از اینکه حکم دادگاه رو براتون بخونم، یه بار دیگه خیلی کوتاه پرونده رو مرور میکنم. یه خانم دکتر مهربون و نخبه بدون هیچ سوء پیشینه‌ای دست به جنایتی زده که حتی برای خشن‌ترین قاتلین سریالی هم قفله. اون ادعا میکنه که وید مصرف کرده، اما میزان THC خونش حدوداً 20% کمتر از مقدار مجازه که به هیچ وجه این مقدار مصرف نمیتونه سبب جنون و بی اختیاری اون باشه. ولی از طرف دیگه توی تصاویر بادیکم جنون برین کاملا مشهوده و نمیتونسته نقش بازی کرده باشه. از طرفی هم همه اطرافیان برین که چندین سال اونو میشناختن میدونستن که اون عاشق سگاشه، در صورتی که اون حتی به سگ خودش هم رحم نکرده بود. و البته خودش که اگه پلیسا جلوشو نگرفته بودن حتما خودشو از بین برده بود. اذهان عمومی، رسانه ها و خانواده چد هر روز فشار خودشون رو روی دستگاه قضایی برای رسیدگی به این پرونده بیشتر میکردن. پدر چد نمیتونست ببینه که قاتل پسرش داره آزادانه و خیلی راحت اون بیرون بین مردم میچرخه. 5.5 years later, they wanted to try this case for involuntary manslaughter. There was an eyewitness to the crime. Well, the roommate, Chad cried out to him and he said, Vinny, he goes, I need you to call the police. I've been stabbed and get out of the condominium. So, you know, he's getting stabbed and he's worried about his roommate. Get out of here, you know. She was in some form of hallucination. But if you go through, you know, the different types of consciousness, that's one of them. She was not unconscious. She knew what she was doing, and she was actually making choices. She acted with intent to kill somebody. We're in a place now that Audrey Knopfsinger, the deputy DA that's handling the case, she's going to, by the action that she's taking, she's actually acquitting her of second-degree murder with no trial. Every time we've gone to court, they've asked for a continuance. Every time. Every time. We want 60 more days, 60 more days, 60 more days. If you just do the simple math on it, divide 5.5 years by 60 days, it'll tell you how many continuances they've asked for. تو دومین جلسه رسمی دادگاه که تو 23 اکتبر 2023 تشکیل شد، همگی منتظر بودن تا ببینن نتیجه این جنایت به کجا میرسه. اینکه آیا این قتل از سر جنون بوده یا یه قتل درجه 1 محسوب میشه و در نهایت چه حکمی برای قاتل صادر خواهد شد. تو جلسه قبل که 27 سپتامبر 2023 برگزار شده بود، در کمال ناباوری حکم قتل درجه 1 شکسته شد و به قتل درجه 2 کاهش یافت. این حکم بر اساس توافق کارشناسای هر دو طرف، هم وکلا و هم پزشکا صادر شده بود. اما تو این جلسه همه منتظر بودن تا حکم نهایی صادر بشه و برخی حتی توقع داشتن که حکم سابق یعنی قتل درجه 1 دوباره برگرده. اما نه تنها حکم سابق برنگشت، بلکه حکم قتل درجه 2 هم تایید نشد. برین فقط به تحمل 4 سال حبس محکوم شد. 4 سال. با اعلام حکم، صدای شیون و گریه از ردیف اول افراد حاضر توی دادگاه، جایی که خانواده چاد نشسته بودن، بلند شد. پدر چاد درخواست برگزاری مجدد دادگاه رو داشت و درخواست اون پذیرفته شد. اما بذارین قبل از رسیدن به جلسه بعدی استدلال قاضی و دستگاه قضا رو در مورد این حکم براتون بگم و بعد قضاوت نهایی رو به شما میسپارم.
کارشناس پزشکی ایالت کریس ماهاندی شهادت داد مصرف ماریجوانا در شب حادثه سبب از همگسستگی روانی در برین شده. اون دقیقاً گفت که به خاطر مصرف کانابیس بوده که برین دچار هذیون و توهم شده و ارتباطش با واقعیت قطع شده. و اما پزشک مدافع: من 100% مطمئنم که اسپرجر از سایکوز ناشی از مصرف کانابیس رنج میبره. من فکر نمی کنم که بتونم درباره هر چیزی 100% مطمئن باشم، اما در این مورد 100% به همه جوانب مطمئنم. زمانی که قاضی دادگاه دید که کارشناسای هر دو طرف بر روی یه موضوع به توافق رسیدن، روی سایر موارد دیگه عمیق نشد. اما یه سوال مهمی که این وسط پیش میاد و تو خیلی از پرونده ها ممکنه باهاش برخورد داشته باشیم، این که آیا اگه حتی جنون برین در زمان ارتکاب جنایت تایید بشه، این دلیل میشه که کسی مواد مخدر مصرف کنه و بعدش آدم بکشه و بگه درگیر جنون بودم؟ جواب این سوال 2 حکم کاملا متفاوت و رقم میزنه. یه قانون توی آمریکا وجود داره که به روشنی به این موضوع اشاره کرده. چنانچه شخصی به شکل داوطلبانه مخدری رو مصرف کنه، مسئولیت تمامی عوارض و رفتارهای بعد از اون پای خودش خواهد بود. چرا که کاملا به این موضوع اشاره شده که هر شخص به عنوان یه انسان بالغ باید قبل از مصرف هر چیزی از عوارض اون مطلع باشه. علیرغم تمامی این قوانین، وکیل برین به خوبی تونست کار رو در بیاره. اگه به خاطر داشته باشین، کارگاه‌ها در بیمارستان مصاحبه‌ای رو با برین داشتن که روایت اون از روز حادثه و اتفاقاتی که اونجا رخ داده بود بیان می‌کرد. وکیل برین به محض قبول وکالت درخواست ابطال اون اعترافات رو تسلیم دادگاه کرد تا روایت خودشو از نو بسازه. دلیل خودشم برای این کار شرایط ذهنی نامناسب موکلش اعلام کرد. اما وکیل برین دقیقاً چه روایتی رو جایگزین کرد که تونست حکم برین رو از قتل درجه 1 به 4 سال حبس کاهش بده؟ اون مقداری از تقصیرات رو به گردن قربانی انداخت، کسی که دیگه زنده نیست تا شهادت بده. اون گفت که موکلش نمیدونسته که ماریجوانا چیه و چاد باید براش عوارض این ماده رو روشن میکرده که نکرده. رابرت در ادامه به صحبت‌های یکی از هم اتاقیای چاد رجوع کرد که در اون گفته بود: من اولین تجربه مصرف ماریجوانا رو کنار چاد و چند تا دیگه از دوستان داشتم که تجربه بسیار بسیار وحشتناکی بود. دیوارا و صورت اشخاص مثل اقیانوس در حال حرکت بودن. تپش قلب شدیدی داشتم و احساس می‌کردم که دارم میمیرم. حالا دیگه نوبت برین بود که به عنوان آخرین نفر توی دادگاه از خودش دفاع کنه. اون دوباره روز حادثه رو شرح داد، اما این بار با کمی تغییر و دستکاری. اون گفت روز حادثه عصر اون و چاد برای تفریح به سانتا باربارا رفتن و اونجا یه خورده مشروب خوردن. به گفته برین اونا یه روز عالی رو کنار هم داشتن. بعدش چاد ازش خواست تا به خونش برن که رفتن. بعد از کمی تماشای تلویزیون اونا برای صحبت به اتاق چاد رفتن. برای صحبت. در ادامه اون گفت که نیمه شب بود که چاد ازش خواست تا ماریجوانا رو امتحان کنن، در صورتی که تو ادعای قبلیش گفته بود که خودش خواسته بود تا این ماده رو امتحان کنه. تازه اینجا پا رو فراتر هم گذاشت و گفت که چاد برای مصرف اونو تحت فشار گذاشته. اون گفت که بعد از بار دوم که وید کشیدیم ضربان قلبم بالا رفت و خشم تمام وجودم رو گرفت و همینجا بود که کنترل اوضاع از دستم در رفت. برین اینجا به سمت آشپزخونه دوید و از اونجا 3 چاقو به سمت چاد پرتاب کرد و بعد یه چاقوی اره‌ای 18 سانتی متری برداشت و باقی ماجرا. نهایتاً تو تاریخ 1 دسامبر 2023 برین اسپرجر به اتهام قتل غیر عمد توی دادگاه ونتور کاونتی محکوم شد. در این جلسه دادستان درخواست بازداشت برین رو به دادگاه تسلیم کرد که قاضی اونو رد کرد. بعد از اونم جلسه بعدی تو 24 ژانویه 2024 برگزار شد که همون حکم مجدداً تایید شد. شاید هنوزم برای خیلی‌ها سوال باشه که واقعاً چه عواملی سبب شد تا برین دست به همچین قتل خشنی بزنه. اصلا مگه مصرف وید حتی در بالاترین حد ممکن میتونه سبب چنین جنونی بشه؟ این همون چیزیه که الان میخوایم بهش برسیم. برای پاسخ به این سوال مهم لازمه تا در مورد اسکیزوفرنی بدونیم، چیزی که تا زمان صدور حکم بهش پرداخته نشد. بعد از انجام یه سری تحقیقات و آزمایشات مشخص شد که سابقه بیماری اسکیزوفرنی توی خانواده برین وجود داشته و خود برین هم به این بیماری مبتلاست. من بارها توی کانال در مورد این بیماری گفتم و بازم خواهم گفت.
این بیماری که به جنون جوانی هم معروفه معمولا تو دهه 20 زندگی خودشو نشون میده. به همین خاطره که برین از بیماریش مطلع نبود. اما آیا هر کسی که به این بیماری مبتلاست باید راه بیفته آدم بکشه؟ معلومه که نه. چیزی که باعث شد همه چیز از کنترل خارج بشه مصرف ماریجوانا یا کانابیس بود و دونستن عوارض مصرف کانابیس روی بیماران اسکیزوفرنیک میتونه همه چیزو برای ما روشن کنه. اسکیزوفرنی از دو واژه اسکیزو به معنی چند پارگی و فرنیا به معنی ذهن و روانه که دونستن همین میتونه مفهوم این بیماری رو برای ما روشن کنه. با دو نظریه از فلورنوی و پیر ژانه سعی میکنم این حالت و رفتار برین رو در زمان قتل توضیح بدم. روان آدما از چند ساب پرسونالیتی یا زیر شخصیت ساخته شده که مقدارش به شکل فراموش شده یا بهتر بگم توی ناخودآگاه ما حضور داره. این زیر شخصیت‌ها جدا از شخصیت اصلی انسان نیست، اما برای بروز باید از یه فیلتری عبور کنه. مفهومی هست به اسم نیومنتال که مثل یه حصار این زیر شخصیت‌ها رو کنار هم نگه می‌داره. وقتی این حصار خدشه‌ای بهش وارد بشه، این زیر شخصیت‌ها به شکل خودسر در میان و مستقیما مثل یه شخصیت جدا فرصت بروز پیدا میکنن. اونا به سه شکل وسواس، ترس و توهم خودشونو نشون میدن. حالا بیاین همین که گفتم و تو مورد برین بررسی کنیم. کانابیس، الکل و مصرف برخی از داروها سبب ضعیف شدن همون حصار یا نیو منتال میشه که میتونه تا گسستن کاملا پیش بره. گفتیم که برین به اسکیزوفرنی مبتلاست. چنین افرادی زیر شخصیت‌های مستقل‌تر و خودسرتری دارن و قابل توجیهی که حتی با مصرف یه بار ماریجوانا به مرحله گسست اون حصار برسن و دچار توهم بشن. اسکیزوفرنی به جرئت مهمترین مبحث روانپزشکیه که به جرئت توی خیلی از پرونده‌های جنایی میتونیم رد این بیماری رو ببینیم. در ادامه دو پرونده دیگر رو خواهیم دید که در اون قاتلین اسکیزوفرنیک هستن و الان دیگه شما بهتر میتونین رفتار و طرز فکر این قاتلین رو درک کنین. یه مادر سختگیر اما مهربون، یه زن خانه‌دار با دیسیپلین، زنی که تمام امورات خونه رو با نظم و انضباط و برنامه اداره میکنه، خصوصا در مورد دوتا فرزنداش، جوی 9 ساله و جان جونیور 8 ساله. الیز لتینا یه مادر مؤمن مذهبیه که فضای خونه و تمام امورات مربوط به زندگیشو بر مبنای ایمانش بنا کرده و خیلی تلاش کرده تا بچه‌هاش حرف گوش کنه و مثل خودش مذهبی بار بیان. یه زندگی روتین و آروم، اما این آرامش تا زمانی ادامه داشت که هنوز به الیز وحی نشده بود. مدتی بود که صداهایی تو سر اون شنیده میشد، صداهایی که به باورش از سمت خدا بودن و قرار بود تا مسیر سعادت و بهشت رو به اون نشون بدن. یه هدیه ویژه از سمت خدا در ازای کارای نیکی که انجام داده. اوضاع زمانی خطرناک شد که این صداها کنترل رفتارش رو از چنگش در آوردن و مسیر خونباری رو برای سعادت خودش و فرزنداش بهش نشون دادن. الیز این زن 34 ساله و شوهر حسابدارش از اعضای محترم و فعال کلیسا بودند. اعضای داوطلب در تمام امور خیریه، آموزش و گروه کور کاتولیک مدرسه‌ای که فرزنداشون هم همونجا درس میخونن. زندگی الیز به خوبی اون چیزی که به نظر همه میاد نیست. حقیقت و راز تاریکی تو زندگی اون وجود داره. اون یه روانپریشه. دائما صداهایی تو سر خودش میشنوه، صداهایی که اصلاً خوشایند نبودن. مهمترین موضوعی که صداها به الیز گوشزد میکردن این بود که اون اصلاً مادر خوبی نیست. الیز باور داره که با دعا به درگاه مسیح میتونه از شر صداها خلاص بشه. اساساً اون با تمام مشکلات زندگیش با همین شیوه روبرو میشه. دعا کردن و انتظار و امید برای بهبود شرایط. الیز تا اواسط دهه 20 زندگیش کاملا نرمال به نظر می رسید و مشکلی نداشت. اما بعداً کم کم علائم بیماری خودشونو نشون دادن.
حدوداً اوایل دهه 90 میلادی بود که با بروز نشونه‌های بیماری همسرش نگران شد و اونو برای درمان پیش روانپزشک برد. الیز مدتی تو بیمارستان روانی تحت درمان دارویی قرار گرفت. بعدش هم زمان مرخصی و برای از سر گرفتن یه زندگی نرمال، پزشک معالج الیز تعدادی دارو به اون داد تا دچار هذیون نشه. اما یه مشکلی وجود داشت. الیز به اون صداها بیشتر از داروهای پزشک اعتماد داشت که جلوتر علتش رو خواهم گفت. قبلا گفتیم که الیز یه مسیحی مذهبی بود. مسیحی مؤمن. باید بگم که با همون ذهنیت مذهبی اون نه تنها به چشم بیماری به این هذیونا نگاه نمی‌کرد، بلکه اون صداها رو موهبت و وحی الهی میدونست که به واسطه یه عمر عبادت به اون اعطا شده و قراره که این صداها هدایتگر اون باشن و همه خانواده رو به سعادت برسونن. به همین خاطر زمانی که دعاهای اون برای از بین رفتن اون صداها اجابت نشد، اون مطمئن شد که این صداها از طرف خداست، چون دعا روش کار نکرد. جان همسر الیز تو تمام این مدت کنارش بود و برای بهبود اون هر کاری از دستش برمی اومد انجام میداد. الیز داروهایی که از دست همسرش میگرفت و توی دهنش نگه میداشت و زمانی که اون میرفت تف میکرد و بیرون مینداخت. مدتی از مرخص شدن الیز گذشت و اون با گوشه‌گیری و کم حرفی تونست بیماریشو از اطرافیانش به خصوص همسرش پنهون نگه داره. اما تو سال 1994 بود که شرایط کمی از کنترل خارج شد و چندین و چند بار الیز دست به رفتارهایی زد که خبر از عود کردن بیماریش میداد. ما میدونیم که بیماریش اصلا از بین نرفته بود که بخواد عود کنه. جان همسر الیز که به این شرایط مشکوک شده بود بالاخره متوجه شد که اون اصلا تو تمام این مدت قرصاشو نمیخورده. به همین خاطر اون دست بچه ها رو گرفت و از اون خونه رفت. به مدت 1 سال بچه ها پیش پدر بزرگ و مادر بزرگشون زندگی کردن. اما خب این شرایط موقت بود. طبق آموزه های دینی هم طلاق امر ناپسندی بود و هم دور موندن زن و شوهر از هم. بنابراین هنوز 1 سال از این جدایی نگذشته بود. اونا دوباره تصمیم گرفتن تا با هم کنار هم زندگی کنن. به این شرط که الیز قول بده لحظه ای از خوردن داروهاش غفلت نکنه. خب ظاهرا همه چیز خوب شده بود، چون 1-2 سال از آشتی اونا گذشت و الیز سر وقت داروهاشو میخورد و اتفاقا داروها هم باعث بهبود اون شده بودن. اما تو همین شرایط آروم الیز دوباره وسوسه شنیدن صدای وحی از جانب خدا و مسیح شد، البته طبق باور باطل خودش. اون به یکباره خوردن قرصا رو قطع کرد، بدور از چشم جان. صداها کم کم برگشتن. این داروها بسیار قوی بودن و مؤثر، اما به محض قطع شدن بی تردید باید تمام علائم حتی شدیدتر از قبل برگردن. خب تا اینجای پرونده. یه زوج خوشبخت تو میلواکی مشغول زندگی بودن. جان مرد خونه یه حسابدار و الیز زن خونه یه خانه‌دار مقید و با انضباط بود. هر دوشون مسیحی و مؤمن و از اعضای فعال کلیسا بودن. الیز مبتلا به اسکیزوفرنی بود و بعد از مدت‌ها درمان به یکباره قرصای خودشو گذاشت کنار. توهمات و هذیونای توی سر اون دوباره برگشتن، قوی‌تر و تاریک‌تر از قبل. حالا دیگه این پیامای سرد قصد به کنترل درآوردن رفتار الیزو داشت. صداها به اون میگفتن که دنیا جای بسیار زشتیه که اصلا جای مناسبی برای فرزندای اون نیست. شب بعد از صرف شام الیز مشغول شستن ظرفا بود. هر کدوم از اعضای خانواده سمت کار خودشون رفته بودن تا برای خواب آماده بشن. پسر کوچیک خانواده جان جونیور آسم داشت و توی زیرزمین و زیر دستگاه تنفسی بود. جوی 9 ساله توی اتاق خودش دراز کشیده بود و داشت کتاب داستان میخوند. اوضاع بسیار آروم و عادی به نظر میرسید. یه خانواده خوشبخت توی شب آروم تابستونی. با گذشت فقط چند دقیقه این آرامش خودشو مقدمه یه طوفان سهمگین تعریف کرد. صدای توی سر الیز مدت‌ها بود که به اون دستور میداد که باید هر چه سریعتر برای رستگاری بچه‌ها و فرستادنشون به بهشت اونا رو بکشی.
این صدا که به باور حقیقی الیز وحی بود و از جانب خدا، حتی طرز کشتن اونا را هم تعیین کرده بود. چوب بیسبال. قربانی اول جان جونیور بود، فرزند کوچیک خانواده. الیز به زیر زمین، جایی که جان جونیور زیر دستگاه اکسیژن بود، رفت و قبل از اینکه اون پسر بیگناه متوجه بشه که داره چه اتفاقی میفته، با یه ضربه مهلک جمجمه اونو ترکوند. صدای این برخورد تا طبقه بالا، یعنی جایی که پدر خانواده جان تازه از همون بیرون اومده بود، هم رفت. جان به دنبال منبع صدا خودشو به زیر زمین رسوند و با دیدن چوب بیسبالی که پشت سر هم به آسمون میرفت و تو سر کودک 8 ساله فرود میومد، به سمت الیز حمله کرد تا اونو متوقف کنه، اما کار از کار گذشته بود. اون همینطور که دست و پای الیزو به زور جمع جور میکرد، سعی داشت تا با 911 هم تماس بگیره. تو همون فاصله که جان داشت شرایطو برای پلیس شرح میداد، الیز چوب بیسبالو برداشت و به سمت اتاق جو رفت. برخلاف جان جونیور که قبل از اینکه متوجه بشه چوب به سرش اصابت کرد و از هوش رفت، جو از لحظه ورود مادرش تا لحظه‌ای که چوبو بالا برد و پایین آورد، داشت مادرش رو تماشا میکرد. الیز موفق شده بود مأموریت الهی خودشو با موفقیت به سرانجام برسونه و هر دوتا پاره تنشو به بهش بفرسته. دادگاه الیز در همون سال تشکیل شد و اگرچه اون به خاطر ارتکاب قتل و اقدام به قتل مقصر شناخته شد، اما بعد از آزمایشات و بررسی سوابق اون، الیز در زمان ارتکاب جنایت مجنون تشخیص داده شد. اون هیچ گونه سابقه خشونت تو زندگیش نداشت. از طرفی به گواه اطرافیان، خصوصا همسرش جان، الیز عاشق بچه‌هاش بود و توی زندگی هیچی براشون کم نذاشته بود. اون در سال 2007 بعد از 10 سال زندگی در آسایشگاه روانی به قید تعهد آزاد شد. اون تعهد داد که بعد از آزادی به هیچ وجه با خانوادش تماس نگیره، نه با جان و نه حتی با فرزندش جو. تمامی حقوق والدین اون نسبت به پسرش لغو شد. الیز به تایید چند روانپزشک اکنون حالت پایداری داره و همچنان در حال مصرف داروه. سر آزادی الیز بحث و جدل فراوونه. بسیاری از مردم عقیده دارن که عدالت در حق اون اجرا نشده و بسیاری با اشاره به وضعیت سلامت ذهن اون در زمان ارتکاب جرم مسئولیت مستقیم را از دوش اون بر می دارن و این اتفاق و مربوط به گذشته ناخواسته اون میدونن که نباید ادامه زندگی الیزو از بین ببره. اون دسته اول آدما عقیده دارن کسی که تو هر شرایطی بتونه دست به قتل فرزند خودش بزنه، چرا نباید همچین کاری رو در قبال دیگران در آینده تکرار کنه؟ You need police, fire, or ambulance? Yes, I need an ambulance and as fast as they can get here. Tell me exactly what happened. I'm not sure. Somebody's hurt really bad, though. I need somebody to get here as fast as they can get here, please. Do you see any weapons there? Yes, there's a knife. Look at her hand. There's a knife in her hand? Yes. Take a deep breath for me, okay? کریسمس سال 2013 حوالی ساعت 7 بعد از ظهر، رندل آیدلوت دخترش برده بود برسونه خونه مادرش که با صحنه وحشتناکی روبرو شد. اون همسر سابق شارون تو حوضچه‌ای از خون دید که وسط اتاق نشیمن دراز به دراز افتاده بود با یه چاقو توی سرش. بعد از سررسیدن پلیس و جمع‌آوری مدارک، با توجه به تعداد زیادی چاقوی خونی که اطراف بدن شارون ریخته بود، اونا گزارش کردند که شارون به طرز وحشیانه‌ای به قتل رسیده. راندل همسر سابق شارون که بیرون در نشسته بود و گریه‌اش بند نمیومد، به پلیسا گفت که این قتل به احتمال زیاد کار پسرشون برندنه. برندن اونجا نبود. کارگاه‌ها سراغ اون از همسایه‌ها گرفتن، شاید کسی اونو دیده باشه.
یکی از همسایه‌ها اونو دیده بود که مدتی قبل با ماشینش که یه لکسوس طلایی رنگ بود از اونجا دور شده. پلیسا فوراً دست به کار شدن و رد ماشینش رو جلوی خونه رندل پدرش زدن. برندن بدون هیچ مقاومتی دستگیر شد و با پلیس به کلانتری سانتا روزا کاندی رفت برای بازجویی. طبق عکسایی که از برندن قبل از بازجویی گرفته شد به نظر می اومد که اون همون بوده، هرچند که رد خون و چند تا جای زخم و خراش سراسر بدن اون هنوز مشخص بود و از بین نرفته بود. کارآگاه‌ها تقریبا مطمئن بودن که کار برندن بوده. فقط میخواستند بدونن که چرا و چطوری. ضمن اینکه برای دادگاه و محاکمه به اعتراف مستقیم اون از زبون خودش نیاز داشتن. Well, this is Detective Cool. She's one lead investigator in this. I'll let her start off. See where we need to go. All right, that's right. It's Brandon, right? Yes, ma'am. Is it okay to call you that? Yes, ma'am. Brandon, we're here investigating a criminal investigation that you're involved in. Yes, ma'am. We'd like to talk to you a little bit. I'm not sure if you've talked to anyone else since they got you at your dad's house in the hospital. I'd like to talk to you a little bit if you don't mind. All right, yes, ma'am. First of all, how are you doing? Good. Good? Yeah. Do you know why you're here? No, ma'am. Yeah. Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Why are you here? Because I killed Sharon Hill. You killed it? Sharon Hill. Sharon Hill? Yes, ma'am. Who is Mine. Yeah, tell what led up to it. I mean, what happened? She sent me to a drug rehab when I had no drugs in my system. And she kept on getting mad at me every time I would tell her I didn't have any drugs in my system. And she just drove me to the brink where I said, I really don't have any drugs in my system. I just completely lost it one day. What day was that? Today. چند ماه پیش از قتل شارون برندن رو در حال مصرف مواد دیده بود و اونو به مرکز بازپروری برد. بعد از اون هم دائما مراقب اون و رفتاراش بود. چند ماهی میشد که همسایه‌ها، فامیل و مسئولین مدرسه برندن از تغییرات ناگهانی و عجیب رفتار اون خبر میدادن. اون از یه پسر خوب و مؤدب و آروم به یه پسر شر و عصبی تبدیل شده بود که بارها نشون داده بود که مستعد رفتار خشونت باره. اون بارها با مادرش مشاجره داشت و یه بارم حتی با موش دوستش رو تو مدرسه نقش زمین کرد بدون هیچ دلیل خاصی. Tell me what happened. I mean, tell me about your afternoon. I woke up, hung out around the house. I went over there to have dinner, and she just looked at me like I was crazy. And I had enough of it, so I decided to kill her. You live with your dad, right? Yes, sir. Where does he live at? Behind Circle K. Is that where the police found you tonight? Yes, sir. You went over to your mom. Did y'all start arguing about the drugs again, or tell me what happened? No, sir. I just went in there and I killed her. What'd you kill her with? A knife and a baseball bat. Where'd you get the baseball bat? Out of my room. At your mom's house, your dad's house? My mom's. Where's the bat now? It's in my car. And the car was being possessed. Yes, sir. How many times did you hit her with a bat? A lot. Where'd you get the knives from? The kitchen drawers. How many knives? A lot. Got any idea how many times you stabbed her? No, sir. Just stabbed her. برندن به شکل عجیب و غیر معمولی زمان اعتراف به نحوه قتل مادرش لبخند میزنه. یه پوزخند ناراحت کننده و مرموز. اون ادعا میکنه که فقط به خاطر اینکه مادرش مثل دیوونه ها به اون نگاه کرده اونو کشته. اونم به این شیوه بسیار بسیار وحشیانه. کارآگاه‌ها گزارش کردند که صحنه جنایت به طرز عجیبی ترسناک و وحشیانه بود. طبق گزارش پزشکی قانونی، یه چاقوی بزرگ تو حدقه چشم راست مقتول بود
و بر اساس نتایج اشعه ایکس قبل از اون هم یه چاقوی کوچیکتر به همون چشم وارد شده. What made you go over there? And did she call you and invite you over to come have dinner? Or? I was invited earlier that day by my sister. His sister wasn't home there, right? No, sir. She came over to my dad's house. That's your biological sister, stepsister. That's my biological sister. How old is she? 10. روز 24 دسامبر ساعت 7 بعد از ظهر الیزابت خواهر برندن با پدرش از خونه بیرون زدن تا برای مادرشون به مناسبت کریسمس کادو بخرن. در این زمان برندن خونه مادرش بود و همونطور که گفته شد اون و خواهرش برای خوردن شام اون شب دعوت بودن که برندن زودتر رفته بود. زمانی که الیزابت و پدرش به خونه شارون رسیدن اون قبلا به قتل رسیده بود. زمانی که برندن انقدر واضح و دقیق به جزئیات زمانبندی روز قتل و نحوه ارتکاب قتل اشاره کرد، اونم با این درجه از آرامش و خونسردی، کاراگاه‌ها کم کم متوجه شدن که با یه قاتل عادی سر و کار ندارن. اونا متوجه شدن که لایه‌های پیچیده‌ای درون روان و ذهن برندن وجود داره که محرک اون برای ارتکاب چنین قتل خشونتباری بوده. یا به عبارت ساده‌تر برندن وضعیت روانی سالمی نداره. You go to your mom's house, I mean, is this something that you sit down and hang out a while, or as soon as you get there? It just happened immediately when I got there. What happened right when you pulled in? I got out of my car, walked up to the door, knocked on it. She shut the door and I stabbed her. Did you go inside the house? Yes, ma'am. And then she shut the door? Yes, ma'am. You take the bat out of the car when you got there? The bat was already in the room. Okay, it was in the room at your mom's house, not your dad's. Yes, sir. Okay. Did you say anything to her? I mean, did y'all talk at all before the fact? No, ma'am. Is that the only, I mean, what kind of issues have you and Mom had other than that? That was the only one. Okay. After you stabbed her and left the house, where'd you go? Winn-Dixie. With the Winn-Dixie. And I hung out there for a little bit. You talk to anybody there? No, sir. And then I went back to the house. And the cops showed up, and then I went outside. بعد از ارتکاب قتل، برندن هیچ تلاشی برای پنهون کردن این جنایت نکرد. تمام چاقوهای خونی همونجا کنار جسد و یکی هم توی چشم جسد بود. اون از آلات قتاله فقط یکی از چاقوها و چوب بیسبال با خودش برد و اون چاقو رو شست و توی آشپزخونه کنار سایر چاقوها توی خونه پدرش گذاشت. علت این کار برندن و کارآگاه‌ها اینطور ارزیابی کردن که چون این چاقو و چوب بیسبال مربوط به خونه پدرش و برای پدرش بود، برای همین اونا رو برگردوند و سر جاش گذاشت. برندن پیش از سر رسیدن پلیسا لباسای خونیشو درآورده بود و توی سبد لباسشویی گذاشته بود. رفته بود حموم و لباساشو عوض کرده بود. اینکه برندن هیچ تلاشی برای پنهون کردن این جنایت نکرد برای کارآگاه‌ها مورد توجه بود. بعداً مشخص شد که برندن به اسکیزوفرنی مبتلاست و صداهایی درون سر اون ترغیبش کردن تا مادرشو بکشه. این تشخیص بعداً نقش خیلی پررنگی توی دادگاه و در جریان محاکمه داشت. Did you change clothes when you got home? Yes, sir. Where are the clothes at that you wear when you stabbed your mom? I threw them in the dirty clothes basket. At your dad's house? At my dad's house, yes. Did you take any of the knives with you when you left your mom? Yes, sir. I took only one. Where is it now? It's at my dad's house. Where at Dad? It's behind all the other knives and spoons and everything and all in the tray. In the kitchen drawer? Yes, sir. How do you feel about what happened? Like I did the right thing. Was it? Yes, ma'am. I mean, why do you think you did the right thing? Because she was saying that I was smoking weed when I wasn't. بهانه برندن برای این جنایت وحشیانه حسابی بازجو رو شوکه کرد. مادرش به اون طرز فجیح کشته شد چون فقط نگران برندن بوده و سعی داشته تا از اون مراقبت کنه.
در ادامه گزارشات تازه‌ای به پرونده اضافه میشه که بیان کننده ی لایه‌های تاریک‌تری از ذهن و قصد برندونه. یه مددکار اجتماعی زمانی که برندن به زندان منتقل شد، ملاقاتی رو با اون تدارک دید. مددکار از حرفایی که برندن باهاش در میون گذاشته بود حسابی شوکه و نگران شد. اون توی گزارش خودش تو 30 دسامبر اعلام کرد که نگرانه اگه به هر دلیلی برندن آزاد بشه، جونهای بیشتری در خطر باشه. توی این ملاقات برندن ادعای خدایی کرده بود و گفته بود که اون یه برگزیده است و با این قتل اون در حال تحقق یه پیشگوییه. اون گفت که مادرشو کشت تا جاودانه بشه. همچنین اون اسم شخصی به نام بریتون استراوس آورد و گفت که بریتون فرمانروای ناواره و اون بوده که دستور قتل مادرشو بهش داده. Have you talked to anybody else about this? You call a friend? Anybody? My dad was involved. How was that? It didn't go well. My aunt was involved. My aunt's friend was involved. My sister was even involved. Involved in what? Like whenever I had to take a drug test and I passed it and then I went to the real one. No, I mean I failed the first one. Then I went to the real one and I passed it and they still checked me into a drug rehab facility. Okay. And you're saying your aunt, your sister, and your dad were involved in checking you into that facility? That was all my mom's idea. When you got back to your dad's house, did you take a shower? Yes, sir, I did. What do you think should happen now? I think that Elena Rivera should be kicked off the ground. Who's that? This girl that's in charge of weed smoking. She's Native American. She's in charge of all the weed smoking? Yeah. Like in the whole world, or? Yeah. She don't even smoke weed. تو تمام مدت بازجویی برندن اصرار داشت که مادرشو کشته چون اونو به یه مرکز بازپروری مواد مخدر برده بدون اینکه مواد مخدری در کار باشه. پیامای بین والدین برندن مشخص می‌کردن که مادر شارون همیشه خیلی نگران اون بوده. از پدرش می‌خواسته تا بیشتر مراقب اون باشه. از اون طرف رندل اعتقاد نداشت که برندن یه معتاده. بعدن توی جستجوی اتاق برندن چیز خاصی پیدا نکردن جز سیگار و فندک و حق با برندن و پدرش بود و مادرش اشتباه میکرد. You don't coke or anything to drink? No, sir, I'm just ready to go home. All right, give us just a few minutes and we'll try to get you out here. Okay, all right. در انتهای بازجویی برندن گفت که چیزی نمیخورم چون آمادم که برگردم خونه. این عبارت آخر مهر تأییدی رو این موضوع بود که ارتباط اون با واقعیت به طور کل قطع بود. کارآگاه‌ها تمام اطلاعاتی رو که احتیاج داشتن تو این بازجویی به دست آوردن و در آخر بعد از بازجویی تکنسین جرایم وارد اتاق شد تا اثر انگشت و دی ان ای برندن رو برای ثبت در آرشیو مرکزی بگیرن قبل از اینکه اونو به زندان سانتا روزا کاونتی منتقل کنن. A Gulf Breeze teenager accused of killing his own mother on Christmas Eve made his first appearance in juvenile court. 17-year-old Brandon Adelot currently faces second-degree murder charges, but those could very well be upgraded to first-degree, a charge that carries a life sentence. Our Russell Colburn attended the hearing. He joins us live from Santa Rosa County Courthouse. Yeah, Russell, what did you learn today? زمانی که برندن تو دسامبر 2013 تو دادگاه بدوی به قتل درجه 1 محکوم شد، مردم انتظار یه محاکمه معمولی مثل تمام محاکمه‌های قتل رو داشتن. اما روند دادگاه اصلاً ساده نبود. چرا که اون مبتلا به اسکیزوفرنی بود و شواهد نشون میداد که اون صداها و توهمات شنیداری نقش اصلی رو تو ارتکاب جنایت داشته و اگه این موضوع توی دادگاه اثبات میشد، دیگه حکمی علیه برندن صادر نمیشد. They determined that in their opinion he was incompetent to proceed. Then the court ordered a second expert to examine him who reached the same conclusion. اواسط محاکمه در دادگاه رفتار آشفته و نامنظم برندن و بعضی از حرفای اون ثابت کرد که اون اصلا صلاحیت لازم برای محاکمه رو نداره. As in the German side, the Jewish inside their head, the black people have the Vietnamese people inside their head.
The French have the Brazilian side of their head. Saudi Arabian have the Chinese side of their head. The British have the Venezuelan side of their head. The Greeks have the تو سال 2010 وکیل براندن برای محاکمه اون اعلام آمادگی کرد. اون توی دادگاه به دلیل داشتن جنون در زمان ارتکاب قتل بیگناه اعلام شد. 11 سال بعد از ارتکاب قتل تو آگوست 2024 براندن دوباره توی دادگاه حاضر شد. چرا که قرار بود از بیمارستان ایالتی فلوریدا به مرکز آپالاچی منتقل بشه. تو این جلسه دادگاه به این نتیجه رسیدند که دیگه لزومی نداره که براندن توی بیمارستان روانی نگهداری بشه. طبق گزارشات بیماری اون کنترل شده بود و خشونتی هم در رفتار اون دیده نمیشد. هرچند که کارکنای بیمارستان تو سال 2021 از براندن کاتر کشف کردند که اون اظهار کرد که کاتر فقط برای دفاع از خودش بوده. خانواده و دوستای براندن عکس‌العمل شدیدی نسبت به این حکم داشتند که در ادامه اظهارات الیزابت خواهر براندن که در زمان قتل مادرش 10 ساله بوده و خاله براندن رو میشنویم. Has changed for the better, and his family and doctors can see that this next step is what's best for him. Fast forwarding to Christmas Eve of 2013, the events that unfolded that night were not done at the hands of my brother, the one I adored and looked up to, but rather the actions and heinous nature of what happened to my mother was the result of an undiagnosed mental health disorder known as schizophrenia. But he was failed by so many people. Brandon's family failed him saying it was drugs, his teachers failed him, his coaches failed him, medical staff failed him, and even professionals at facilities designed to diagnose this type of disease failed him. He killed my sister when his life was charmed. It's no secret I've never wanted him to get out of the incarceration or the admission. I realize he's a patient at Florida State Hospital. I never wanted him out. در آخر باید بگم که براندن توی این 11 سال هیچ وقت نه احساس ناراحتی کرد نه ابراز پشیمونی. الان در انتظار حکم قطعی دادگاه برای آزادی فعلا تو همون مرکز درمانی نگهداری میشه. اسکیزوفرنی یا چند پارگی مغز بی تردید مهمترین بیماری حوزه روانشناسی و روانپزشکیه. طبق آمار معمولا 1% افراد تو دنیا درگیر این بیماری هن و رد این بیماری رو توی خیلی از پرونده های جنایی میبینیم. دلیلش هم در ادامه خواهم گفت. نام دیگه این بیماری جنون جوانیه، چرا که معمولا در اوایل دوران جوانی بروز میکنه و با داشتن آگاهی نسبت به این بیماری با مشاهده علائم اون باید فوراً به روانپزشک مراجعه کرد. اگه بخوام با یه مثال خیلی ساده این بیماری رو توضیح بدم، باید بگم که فرض کنید که تو سرتون یه مهمونیه و هر کسی برای خودش یه سازی میزنه. این مهمونی گاهی دوستانه برگزار میشه و گاهی هم آخر شب دعوا میشه. یکی میگه برو از تو یخچال شامو بیار. یکی میگه نه برو رو میز برقص. یکی میگه بیا بازی کنیم. یکی میگه مامورا اومدن مشروبا رو قایم کنیم. و باید بگم که اختیار هیچ کدوم از این مهمونان دست تو نیست. نکته مهمی که توی این بیماری باید مد نظر داشت، تمام این موارد بی ربط اگرچه که هزیونه اما برای خود فرد کاملا واقعی و قابل احساسه. این بیماری درمان نداره اما میشه با دارو رو کنترل کرد. ریشه این بیماری یه نوع نقص شیمیایی توی مغزه که هم به صورت ارثی منتقل میشه، هم ممکنه توی طول زندگی در اثر عوامل مختلفی به وجود بیاد. یکی از رایج‌ترین و مهمترین عوامل این بیماری مصرف مخدر به خصوص تو دوران نوجوانیه. در آینده مطمئناً بازم به این قاتلین برخورد خواهیم کرد و بدون شک بازم در مورد این بیماری صحبت خواهیم کرد.